تو این ویدیو میخوام این مجسمه های کوچیک رو با یه تکنیک جذاب رنگ کنم که این تکنیک برای رنگ‌آمیزی مجسمه، اکشن فیگور و اجسام برجسته تکنیک مناسبیه. باعث میشه که از این حالت ساده و تک رنگ خارج بشه. یعنی تمام فرو رفتگی‌ها به خاطر اینکه نور کمتری بهشون میخوره تیره میشه و جاهای برجسته به خاطر اینکه نور بیشتری بهشون میخوره روشن میشه. در نتیجه شکل مجسمه بهتر مشخص و معلوم میشه. جنس این مجسمه ها پلی استره. شما میتونید از مجسمه ها و اجسام سفالی هم برای این تکنیک استفاده کنید. من تو ویدیوهای قبلی چند تا تکنیک دیگه برای رنگ‌آمیزی سفال و پلی استر آموزش دادم که میتونید اونا رو هم ببینید. برای شروع 2 تا رنگ رو به سلیقه خودتون انتخاب کنید. بهتر رنگ اول رو از رنگ‌های براق مثل طلایی و نقره‌ای یا مسی استفاده کنید که من از رنگ اکریلیک مسی میخوام استفاده کنم. رنگ من از برند کادنس. شما از هر برندی که دوست دارید میتونید استفاده کنید. دقت کنید بهترین رنگ برای رنگ‌آمیزی مجسمه و اجسام دکوری همین رنگ اکریلیکه، چون مقاومت خوبی در برابر رطوبت داره. البته ضد آب نیست، ولی اگه با دستمال مرطوب یا نمدار بخواید کارتون رو گردگیری کنید رنگ پس نمیده، اما اگه از گواش استفاده کنید با کوچکترین رطوبتی رنگ پس میده. حلال رنگ اکریلیک هم آبه. البته میزان استفاده از آب به رنگتون بستگی داره. نباید خیلی شل باشه که نتونید کنترلش کنید و پوشانندگی نداشته باشه. اونقدرم صفر نباشه که رد قلمو روی کارتون بمونه و سخت حرکت کنه. من اجازه میدم کارم خوش بشه. میخوام یه دسته دیگه روش رنگ بزنم که کاملا پوشیده بشه و خوش رنگ بشه. برای رنگ دوم من میخوام رنگ فیروزه‌ای رو بزنم یا همون رنگ سبزابی، ولی باید رنگش رو درست کنم، آماده ندارم. رنگ فیروزه‌ای از ترکیب رنگ آبی و سبز و سفید درست میشه. من اول یه مقدار آبی و سبز رو ترکیب میکنم. بعد دیدم آبیش کمه، یه مقدار دیگه آبی اضافه کردم. رنگ سفید رو اضافه میکنم و مخلوط میکنم. دیگه خیلی آبی شد. یه مقدار دیگه سبز اضافه کردم و رنگی که میخوام و به دست آوردم. شما با کم و زیاد کردن این 3 تا رنگ میتونید به اون رنگ سبزابی که مد نظرتونه برسید، یا اینکه از هر رنگ دیگه‌ای که دوست دارید برای رنگ دوم استفاده کنید. بعد یه دست کارم رو کامل رنگ میزنم. توی این مرحله رنگتون نباید خیلی شل و رقیق باشه، باید یه مقدار غلیظ باشه. وقتی که تموم شد، تا وقتی که رنگتون خیس و کامل خوش نشده، با یه تیکه ابر یا پارچه رنگ رو از روی کارتون پاک کنید. ابر رو بزنید توی آب، خیلی آروم روی کارتون بکشید که رنگ زیری پاک نشه. فقط بعضی قسمت‌های سطح کارتون رو پاک کنید، در واقع به قسمت‌های فرو رفته کاری نداشته باشید.
وقتی به نتیجه‌ای که میخواین رسیدید اجازه بدید کارتون کامل خوش بشه. این کار رو برای بقیه مجسمه هام انجام میدم. حالا میخوایم قسمت‌های فرو رفته رو تیره کنیم تا تاکید بیشتری رو اون قسمت‌ها داشته باشیم و کنتراست بیشتری ایجاد کنیم. من برای تیره کردن از واکس دکوراتیو برند کادنس استفاده میکنم که رنگ اسپرسو رو انتخاب کردم. شما میتونید از رنگ قهوه‌ای و مشکی هم استفاده کنید. یه مقدار از واکس رو برمیدارم، روی دستمال میزنم تا حجم رنگم کم بشه. فقط قسمت های فرو رفته کار رو تیره میکنم و با قلمو پخش میکنم. شما میتونید با رنگ اکریلیکی که با آب یه مقدار رقیق کردینم برای این قسمت استفاده کنید. همین کار رو برای بقیه مجسمه هام انجام میدم. حالا به رنگم یه مقدار سفید اضافه میکنم که چند درجه روشن بشه. فقط روی برجسته ترین قسمت های کارم رو میزنم. سعی کنید زیاد این کار رو انجام ندید چون قشنگی این بخش به کم بودن و ظریف بودنشه. اجازه بدید کارتون کامل خوش بشه. بعد با قلموی خشک و تمیز پلیشش کنید. این تکنیک نیاز به وارنیش و جلا نداره، ولی اگه شما میخواین میتونید در آخر روی کارتون رو روغن جلا یا وارنیش هم بزنید که یه لایه کارتون هم مقاوم تر میشه هم براق‌تر میشه. البته ضد آب نمیشه، فقط مقاوم تر و براق‌تر میشه. روغن جلا و وارنیش هم به صورت اسپری هست هم به صورت قوطی. اگه قوطی خریدید با کمک یه تیکه ابر یه لایه روی کارتون بزنید و بذارید خوش بشه. ولی اگه اسپری بود از فاصله 30 سانتی متری یه لایه روی کارتون اسپری کنید و بذارید خوش بشه. از این تکنیک برای مجسمه ها، اکشن فیگور و اجسامی که صاف و یک دست نیست میتونید استفاده کنید تا کامل طرح و شکلش مشخص بشه. اینم از نتیجه کار من. خودم خیلی دوستشون دارم. شما هم نظرتون رو برای من کامنت بذارید. اگر دوست داشتید لایک کنید. پیج منو برای آموزش های بیشتر سابسکرایب کنید.